سلام، خیلی خوش اومدین به یه آموزش دیگه با من. توی این ویدیو میخوام براتون بافت مکزیکی روی موهای کوتاه آموزش بدم. قبلا آموزش تقسیم بندی برای بافت مکزیکی رو بهتون دادم، لینکش رو توی کپشن میذارم، میتونین از اونجا ببینین. بعد از اینکه موها رو تقسیم بندی کردین و شروع کنیم به بافت زدن. از موهای تمام پوش استفاده می‌کنیم که برای هر دونه بافت باید استفاده کنین 1.5 برابر حجم اون مویی باشه که می‌خوایم بافت بزنیم. موهای دو سرباز رو از وسط میگیرم و میندازم دور موهای خود مشتریم. برای اینکه این بافت رو بتونیم بزنیم باید سر انداختنتون خیلی قوی باشه. خیلی دستتون رو محکم بگیرین که موها از ریشه جدا نشه و بافتتون کامل به کف سر بچسبه. کاملا انگشتتون رو روی سر بخوابونین و از همین اولم شروع کنیم به جابجایی. یه لایه نازک از موهای دو سرباز رو جدا میکنم و میدم به موهای خود مشتری. دوباره یه بافت میزنم، دوباره اینجا جابجایی رو انجام میدم. موهای خود مشتری رو یه دستش رو میدم به اون دسته وسطی، مرتبش میکنم یه مقدار و دوباره ادامه بافتم میزنم. حالا از این دسته موهای دو سربازی که رو قرار داره یه لایه جدا میکنم میذارم کنار. حواستون باشه که بازم دستتون رو از سر جدا نکنین که بافتتون شل نشه و پایین نیاد، به خصوص که موهای مشتری کوتاهه و امکانه اینکه کلاً بافتتون از موها جدا بشه خیلی است. پس حتما حواستون باشه که دستتون رو محکم بگیرین که بافتتون تکون نخوره و شل نشه. دوباره شروع میکنم به بافت ستایی زدن، جابجایی انجام میدم و بعد تا پایین همینجور بافت ساده ستایی میزنم. اصلا نگران این موهایی که میزنه بیرون یا خورده موهایی که داره نباشیم. بهتون میگم که باید با اینا چی کار کنین. یه مقدار تا پایین تر رو که بافتین، حالا یه گیره بزنین اونجا و بعد اون دسته مویی که کنار گذاشته بودین رو بردارین، از وسط به 2 قسمت تقسیمش کنیم و شروع کنیم به این شکل کاور کردن روی اون قسمتی که موهای کوتاه هست. یه دسته رو از دور بافتتون رد کنین و بعد با اون یکی دسته یه پیچ بدین. ببینین به این شکل یه پیچ میدم و بعد اون موهایی که بالا قرار دارن میارم پایین. دوباره این موهایی که اومد پایین رو میگیرم یه پیچ میدم. شبیه بافت روسی بچه‌ها به همون شکل باید دور بافتتون رو کاور کنین و گره بزنین. هر لایه‌ای که دارین پیچ میدین با دستتون مرتب کنین که موها کاملا کاور بشه. محکم پیچ بزنین با لایه ها رو که باز نشه. دقت کنین به این نکته‌هایی که دارم بهتون میگم. این کار باعث تمیزی بیشتر بافتتون میشه. فرقی هم نمیکنه که قد موهای مشتریتون 2-3 سانت باشه یا مثلا 7-8 سانت باشه. تا 10 سانت هم میتونین از این تکنیک استفاده کنین. اگه در حد چند تا تار مو یا یک کوچولو باز از لای این بافتتون موها زد بیرون، نگرانش نباشین. آخرش که تمیز کاری میکنیم اون دونه های مو رو یا تارای مو رو دیگه با قیچی باید کوتاه کنین چون کاور نمیشه. ولی هر لایه‌ای که دارین پیچ میدین حتما با دستتون لایه ها رو مرتب کنین و کامل روی مو پخششون کنین که خوب کاور بشن. این قسمتی هم که دیگه آخر موها هست و کلان از بافت زده بیرون و حتما بهش دقت کنین. تا چند تا لایه پایین ترش هم همینجور بپیچین که کاملا این انتهای موها کاور بشه و از لایه بافت بیرون نزنه. وقتی این کارو کردین، حالا اون ادامه بافتی که زده بودین و خیلی آروم بازش کنین تا اینجا که کاور کردین و بعد این 2 تا لایه هم که کاور شده رو به اون دسته موهای 2 سرباز پایینی اضافه کنین و بعد دیگه از اینجا به بعد بافت ستایی ساده بزنین. نکته که بعد اینجا بهش دقت کنین اینه که وقتی دارین بافتتون رو باز میکنین که بیاد بالا و این موها رو
به هم دیگه تبدیلشون کنین و تبدیل کنین به 3 تا دسته، دستتون رو سفت بگیرین که بافتتون شل نشه و بعد از ادامش دوباره بافتتون رو بزنین. ببین یه لایر میدم به اون دسته پایینی، یه لایر میدم به همین دسته کناری، محکم میگیرم از انتها و بعد بافتم رو میزنم. خیلی دقت کنین بافتتون شل نشه. حالا اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی و برات مفید بود حتما لایکش کن و نظرتو برام توی کامنت ها بنویس. این ویدیو رو هم بفرست برای بقیه دوستات که اونا هم بتونن بافت مکزیکی روی موهای کوتاه رو یاد بگیرن. بچه‌ها این جدیدترین تکنیکیه که برای موهای کوتاه میتونین استفاده کنین. انتهای بافتتون هم که توی ویدیوهای قبلی بهتون آموزش دادم به چند تا روش مختلف میتونین فیکس کنین. لینک اونا رو براتون توی کپشن میذارم، میتونین از هر روشی که سلیقه مشتریتون هست انتهای موهاشو فیکس کنین. کارتون تموم شد، خورده موهایی که زده بیرون رو خیلی آروم قیچی کنین. بچه‌ها خیلی موهای مشتریتون که مثلا اگر زده بیرون رو سعی کنین کاور کنین، بیشتر در حد چند تا تار مو بود اینجوری با قیچی کوتاهش کنین و بعدم برای فیکس نهایی اتو مو رو بذارین روی موها. حواستون باشه که درجه اتو مو از 170 یا 180 بیشتر نشه. امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه. خیلی دوستتون دارم. توی ویدیوهای بعدی میبینمتون. خداحافظ.